مغازه تویز آر. جانبخش روحانیان هستم. با این کار هنری که تفنگ رو به گیتار تبدیل کردم، خشونت رو به موسیقی تبدیل کردم. با تشکر از شما. اینو واقعا با مسما پیام ضد خشونت و پیام ضد اسلحه که خوشبختانه همونا بسیار گویا هستن که خودتون شاهد اون هستین و می‌بینینشون. علاوه بر این به اصطلاح آفرینش جایگزین خشونت که یک از کارهای ما هست، با پالیسی میکرها، با کسانی که قانونگذار هستن صحبت کردیم و به اونا آموزش دادیم و از طریق اون آموزش هست که خیلی از اتفاقایی که داره میفته بخصوص در رابطه با اسلحه اسباب‌بازی، نمیخوام بگم مدیون فقط انجمن ما هستن، ولی واقعا مرکز ما بسیار در این مورد تعداد بچه‌هایی که بعضی جوان‌ها که کشته شدن به خاطر داشتن اسلحه اسباب‌بازی در دستشون زیاد هست. باور کنید کم نیست. بعضی فکر می‌کنن که نه بابا فقط تکی‌توکی هست، در حالی که حتی یک نفر کشته بشه زیادی توی اجتماعی عدت داریم. ما در مورد زمین و خود بچه‌ها داریم که در مورد خشونت صحبت می‌کنیم. خشونت از هر جهت و بخصوص در مورد
اتفاق داریم که